بخش 23 کتاب رضاشاه. در قسمت قبلی دیدیم که برای رضاخان رفتن به جنوب و پایان بخشیدن به خودمختاری قبایل جنوب در منطقه فارس و خودمختاری یا استقلال کامل قبایل عرب خوزستان به رهبری شیخ خزعل از تهران یک امر حیاتی و غیر قابل انصراف شده بود. در این حال دیپلماسی انگلستان عملاً دو پاره شده بود. شماری از چهره‌ها و شخصیت‌های انگلیسی همچنان از سیاست سنتی انگلستان مبنی بر حمایت از قبایل جنوب یا قبایل عرب خوزستان اصرار می‌ورزیدند، از جمله خود لرد کورزون، از جمله سر پرسی کاکس و دیگران که معتقد بودند انگلستان باید به همان سیاست ادامه دهد و سران قبایل و ایلات در جنوب ایران نشان داده‌اند که بهترین متحد و قابل اطمینان ترین متحد برای بریتانیا می باشند. در این حال سر پرسی لورن و برخی دیگر از مقامات بریتانیا به این جمع‌بندی رسیده بودند که اگر هم آن سیاست در گذشته توانسته بود منافع انگلستان را حفظ کند، با توجه به تغییراتی که در ایران به وجود آمده بود و بالاخص شخص رضاخان که هر روز بیش از پیش قدرت بیشتری پیدا می‌کرد و مصمم بود به جنوب بیاید، انگلستان نمی‌تواند دیگر به آن سیاست ادامه دهد. لورن سفیر انگلستان در تهران معتقد بود که بهترین و عاقلانه ترین راه برای جلوگیری از به وجود آمدن جنگ و درگیری در جنوب ایران آن است که مصالحه‌ای میان شیخ خزعل و رضاخان صورت بگیرد. اما اگر مصالحه پیش نیاید و کار به نظامیگری بکشد، در صورتی که بریتانیا از قبایل جنوب حمایت کند، اتحاد شوروی بلشویک‌ها مصمم هستند از این فرصت استفاده کنند و به کمک رضاخان بیایند. در آن صورت معلوم نیست آینده ایران به کدام سمت و سو خواهد رفت. ثباتی که ظرف 3 سال گذشته رضاخان به دست آورده بر هم خواهد ریخت و معلوم نیست عاقبت کار چگونه خواهد شد. ادامه رفتن رضاخان به جنوب. دوگانگی در وزارت خارجه به مسئولان شرکت نفت در خوزستان هم سرایت پیدا کرده بود. در شرکت نفت کمتر کسی هواخواه رضاخان بود. در این حال مدیران شرکت به خزعل هم امید و باوری نداشتند. آنها به دولت انگلستان فشار می آوردند که جلوی درگیری نظامی در خوزستان بایستی گرفته شود، چون صرف نظر از آن که کدام طرف به پیروزی می رسید قطعاً به تأسیسات نفتی آسیب وارد می آمد و ای بسا کارکنان شرکت نفت هم صدمه می دیدند. آنها در این حال معتقد بودند که آن وضعیت بحرانی که یک دولت محلی خودمختار در عربستان آن منطقه را اداره کند پدیده موقتی است که دیر یا زود عمرش به پایان میرسد. از نظر مسئولین شرکت نفت، آنان حتی اگر در جنگ پیش رو رضاخان را از پای در می آوردند، هیچ تضمینی نبود که دولت‌های بعدی مجدداً به عربستان لشکرکشی نکنند. بسیار ممکن بود دولت بعدی و ارتش پس از رضاخان هم راهبرد کنونی را ادامه دهند. چنان خط مشی به عنوان یک سیاست ملی مورد تایید بسیاری از مردم ایران بود. نگاه رؤسا و مسئولین بلندپایه شرکت نفت در کل نزدیکتر به نگاه لورن بود.
فی‌الواقع این بخش از دستگاه دیپلماسی انگلستان و نیز مدیران و مسئولان شرکت نفت به فراست دریافته بودند به همان میزان که خزعل در ایران بدنام به حساب می آید و محبوبیتی ندارد، داخل پرانتز جز در بستر وابستگی قبیلگی که آن را هم ستیزها، کشت و کشتارها و رقابت‌های درون طایفه‌ای می‌تواند از بین ببرد، رضاخان در میان بسیاری از مردم برعکس خزعل محبوبیت دارد. موقعیت سیاسی اجتماعی خزعل آنقدر خراب بود که حتی مخالفان سردار سپه هم اکراه داشتند تا به صورت علنی از وی حمایت کنند. خزعل به مدرس نامه می‌نویسد و از او انتظار حمایت داشت، اما مدرس مصلحت نمی‌دید به هواداری از وی حرفی بزند. دشمنان رضاخان حس می‌کردند پشتیبانی از خزعل لکه ننگی بر دامن آنها می‌شود و آنها را ضد ملی و مخالف تلاش برای همبستگی ملی ایران در نزد مردم جلوه‌گر می‌سازد. بلا تکلیفی خوزستان میان خودمختاری و یا تبعیت از دولت مرکزی به طبع نمی‌توانست برای مدتی طولانی ادامه پیدا کند. مسئولان شرکت نفت بیش از دیگران خواهان روشن شدن تکلیف بودند و از نظر لندن منطقی ترین و کم هزینه ترین گزینه همان گونه که پیشتر گفتیم آن بود که رضاخان بدون درگیری به جنوب برود. اگر درگیری صورت می گرفت پیامدها در هر صورت برای لندن مصیبت بار از کار در می آمد. شکست نظامی خزعل یک رشته مشکلات و مصائب برای لندن به بار می آورد و شکست رضاخان متقابلا مشکلات و مصائب دیگر. فرمول رفتن رضاخان به جنوب بدون درگیری فکری بود که اول از همه لورن آن را پیش کشید، اما خزعل به هیچ وجه آمادگی تن دادن به چنین مصالحه‌ای را نداشت. از سوی دیگر رضاخان هم به چیزی کمتر از تسلیم خزعل راضی نمی‌شد. سرانجام در اواخر تابستان مکدونالد به اوی دستور داد تا پیام ذیل را از جانب دولت بریتانیا به خزعل ابلاغ کنند. نقل قول: خاطر خزعل می تواند آسوده باشد که حکومت اعلیحضرت پادشاه انگلستان هرچه از دستش برآید می کند تا دولت ایران به حقوق و منافع خزعل توجه کافی مبذول بدارد، ولی در این حال ناچارم به خزعل یادآور شوم که تعهدات ما در قبال او منوط است به وفاداری او به حکومت مرکزی و دوستانه از او بخواهید تا از هر گونه عمل خشونت‌آمیز که بسیار به زیان مصالح خود او و ماست خودداری ورزد. به نقل از کتاب غنی صفحه 361. وزیر خارجه انگلستان برای نشان دادن تأکید لندن بر روی دستورالعمل فوق از سرکنسول بریتانیا در بوشهر می‌خواهد تا آن پیام را شخصاً به شیخ خزعل تسلیم نماید. آن پیام یک نقطه عطف تاریخی شمرده می‌شد. پیام به معنای آن بود که خزعل عملاً دیگر چندان نمی‌تواند بر روی حمایت نظامی بریتانیا حساب کند. اهمیتی نداشت که این سیاست توسط لورن یا اوی در تهران ساخته و پرداخته شده است یا مکدونالد و مالت در لندن آن را تحریزی کرده بودند. مهم آن بود که آن فکر به سرعت تبدیل به استراتژی اصلی بریتانیا شد. استراتژی که دولت و وزارت خارجه جدید در لندن، سفارت در تهران و مدیران شرکت نفت در اهواز از مدتها پیش نسبت به آن ابراز تمایل می‌کردند. پایبندی به قانون و تمکین از حکومت مرکزی که در دستورالعمل جدید آمده بود دقیقاً همان کاری بود که خزعل از
مدتها پیش کنار گذارده بود. اوی همین استدلال را با وزارت خارجه در میان می‌گذارد که شیخ خزعل با خودداری از پرداخت بالیات و سایر دیون و تعهداتی که نسبت به حکومت مرکزی در تهران داشته عملاً نمی‌توانسته مشمول تعهدات دولت بریتانیا قرار گیرد. آن تعهدات زمانی لازم الاجرا از سوی بریتانیا در قبال خزعل می بودند که او هم متقابلاً به تعهداتش در قبال حکومت مرکزی احترام می گذارد. به نقل از کتاب غنی صفحه 362. چه این استدلال را عذر و بهانه مقامات بریتانیا برای شانه خالی کردن از تعهداتشان در قبال خزعل بدانیم و چه آن را موجه و قانونی تلقی کنیم، حاصل پیام آن بود که شیخ باید فکر درگیری را فراموش کند و با رضاخان به نحوی کنار بیاید. سردار سپه همچنان مصمم به حرکت بود. او به اوی اطلاع داد که تصمیمش را گرفته و قشون 15,000 نفریش به زودی از اصفهان به سوی خوزستان به راه می‌افتند. خودش هم در روز 13 آبان برای پیوستن به قشون از تهران به سمت اصفهان حرکت کرد. از آنجا که تاریخ بازگشتش روشن نبود، فروغی وزیر مالیه را در غیاب خود مسئول اداره امور کرد. دیگر مشخص بود که او بلوف نمیزند و به چیزی کمتر از ورود قشون به خوزستان رضایت نمیدهد، ولو آنکه حرکت نظامیش به شکست بیانجامد. تمهیدات بریتانیا برای حل مسالمت‌آمیز بحران ظاهراً به جایی نمیرسد. حرکت رضاخان به معنای آن بود که اگر هر گونه مقاومتی بر سر راهش قرار می گرفت منجر به برخورد نظامی می شد. وزارت خارجه با نگرانی دست به دامن لورن می شود تا پادرمیانی کرده و بحران را فرو نشاند. لورن که سرگرم گذراندن ماه عسلش در جنوب فرانسه می بود، به همراه تازه عروس به سوی ایران مجبور به حرکت می شوند. سر راهش در پاریس ملاقات کوتاهی با احمد شاه می نماید. سپس از مارسی با کشتی روانه مصر شده و از آنجا به سمت خلیج فارس می رود. نقشه لورن آن بود که در دقیقه 90 و قبل از ورود قشون به خوزستان و بروز درگیری ملاقاتی میان شیخ خزعل و رضاخان به وجود بیاید. او در نخستین اقدامش بعد از حرکت قشون از خزعل می‌خواهد نامه‌ای به رضاخان بنویسد و از برخی گفته‌هایش پوزش بطلبد. شیخ که متوجه شده سیاست انگلستان خیلی دیگر در حمایت از وی نیست، کوتاه می‌آید و این نامه در 22 آبان به دست رضاخان می‌رسد. در آن نامه خزعل از سوء تفاهماتی که در گذشته میان آنان پدید آمده بوده عذر می‌خواهد و خود را تابع قانون و دولت مرکزی معرفی می‌کند. رضاخان هم به سفارت تلگراف می‌زند که معذرت خواهی شیخ را پذیرفته است، اما با توجه به نزدیک شدن زمستان و فصل سرما نمی‌تواند در میانه راه قشون را متوقف نماید و آنها باید به منطقه گرمسیر برسند. پاسخ رضاخان چیزی نبود که لورن انتظارش را داشت و نشان می‌داد عزم سردار سپه برای رفتن به جنوب بسیار جدی‌تر از آن است که آنها تصور می‌کردند. سرما و گرما مسلماً بهانه‌هایی بیش نبود، بلکه او به خزعل و حرف‌هایش اعتماد نداشت و می‌خواست او را خلع سلاح کند، خصوصاً حالا که دیگر مطمئن شده بود بریتانیا قصد مداخله نظامی در حمایت از شیخ را ندارد. خزعل نیز دریافته بود که اگر بخواهد در برابر نیروهای دولتی بایستد، خبری از حمایت بریتانیا و قول و قرارها و تعهدات دولت فخیمه در کار نیست.
به علاوه او اطلاع پیدا کرده بود که رضاخان توانسته شماری از متحدان بختیاری و لور او را هم به سمت خود جذب کند و در صورت وقوع یک درگیری جدی ای بسا آنها حتی علیه شیخ وارد جنگ شوند. رضاخان بدون هیچ مقاومتی از سوی بختیاری ها و قشقایی ها یعنی همپیمانان قبلی خزعل وارد شیراز می شود و با استقبال مردم روبرو می شود. شیخ دیگر حالا یقین پیدا کرده که تردیدهایش درست بوده و خبری از ایستادگی همپیمانان بختیاری و قشقاییش علیه رضاخان نخواهد بود. به علاوه هر قدر که قشون دولتی به خوزستان نزدیکتر میشد، اصرار مقامات بریتانیا به وی مبنی بر اینکه کوتاه بیاید و به دنبال درگیری نظامی نباشد شدت می گرفت. 2 روز بعد سردار سپه به بوشهر می رسد. در آنجا گاتفری هاوارد مستشار امور شرقی سفارت انگلستان در بوشهر از طرف لورن به استقبال وی می رود. همه صحبتها پیرامون خزعل بود. هاوارد تأکید می کرد که خزعل حاضر است دیداری با رضاخان در بوشهر داشته باشد، اما نتیجه نگرفت. محل و نحوه ملاقات رضاخان و خزعل تبعات مهمی برای هر دوی آنان داشت. رضاخان قبلا گفته بود خزعل را فقط حاضر است در خوزستان ملاقات کند و نه هیچ کجای دیگر. دلایل رضاخان برای ملاقات با این قید روشن بود. انجام چنین دیداری در اهواز یا محمره دیگر یک ملاقات رسمی به حساب نمی آمد، بلکه به معنای تسلیم کامل خزعل شمرده می شد. لورن و اطرافیان خزعل به دنبال راهی بودند که دست کم او را در هیبت تسلیم پیش رضاخان ظاهر نشده و بخشی از حیثیتش حداقل باقی بماند. با منتفی شدن ملاقات در بوشهر، لورن مجدداً به دست و پا می افتد. او نگران است که یک دندگی رضاخان مبادا کارد را به استخوان خزعل برساند و درست در دقیقه 90 درگیری به وجود بیاید. سرانجام رضاخان کوتاه می آید و قرار می شود خزعل به استقبال وی برود تا ملاقات جنبه دیدار رسمی پیدا کند و نه تسلیم خزعل. رضاخان به هاوارد میگوید حاضر است با خزعل در محمره یا اهواز ملاقات کند، مشروط بر آنکه شیخ مسافت قابل ملاحظه‌ای در خارج از شهر به استقبال او بیاید. لورن که خودش را از بغداد به بصره و محمره رسانده، شیخ را متقاعد می‌سازد که دیگر هیچ چیز نمی‌تواند جلوی ورود رضاخان به اهواز و محمره یا خرمشهر را بگیرد و خزعل چاره‌ای جز تسلیم آبرومندانه ندارد. به نقل از غنی صفحه 366. سرانجام رضاخان در روز 6 آذر از مرز خوزستان عبور می کند. ستون پیشقراول ارتش 1 هفته قبل بدون هیچ مقاومتی وارد خوزستان شده است. مابقی قشون هم تا اواسط آذر به آنجا می رسد. پس از 1 ماه نفسگیر که شبح جنگ در جنوب کشور به پرواز در آمده بود و دستگاه دیپلماسی بریتانیا می‌کوشید آن بحران با کمترین هزینه ختم به خیر شود، رضاخان در 15 آذر و کم و بیش همان گونه که می‌خواست بیرون از خرمشهر یا محمره در معیت لورن و هاوارد با شیخ ملاقات و با او که اینک حالت تسلیم پیدا کرده با احترام بسیار برخورد می کند. سپس در 29 آذر امضای خود را پای سندی می گذارد مبنی بر اینکه شیخ را بخشیده، مالکیت او و خاندانش را بر اموال، املاک و دارایی هایشان محترم شمرده و به شیخ خزعل و خاندانش تعهد داده می شود که مورد
آزار و اذیت قرار نگیرند. غنی صفحه 368. قبل از تنظیم آن سند رسمی رضاخان به شیخ میگوید میتواند مقام و مزایای خود را همچنان حفظ کند. در مقابل شیخ هم تعهداتی میدهد. او میپذیرد حاکمیت دولت مرکزی بر عربستان یا خوزستان را بدون هیچ عذر و بهانه‌ای و به طور کامل به رسمیت بشناسد. تمامی بدهی‌های مالیاتی و سایر دیونی را که به دولت دارد بپردازد و بالاخره نام قدیمی عربستان که خوزستان بود مجدداً به آن بازگردد. برای هیچ کس تردیدی نماند که خوزستان پس از قریب به 2 دهه مجدداً جزء مملکت ایران شده است. حالا دیگر رضاخان عجله‌ای برای بازگشت به تهران نداشت. نخست به منظور شکرگزاری به مناسبت بازگشت مجدد عربستان و جنوب کشور به ایران از محمره به نجف و کربلا می رود. در آنجا علما و مراجع از اقدامات و فداکاری های سردار سپه برای مملکت شیعه و تلاش در جهت یکپارچگی آن تقدیر و تشکر نموده او را دعا می کنند و مرحوم آیت الله نائینی به پاس خدمات رضاخان به ایران به او شمشیر مرصعی را که در حرم حضرت علی بن ابی طالب علیه السلام در نجف نگهداری میشد به همراه 1 جلد قرآن نفیس هدیه می کند. رضاخان در بازگشت کاروانی به راه می اندازد. آن هدایا را به نمایش گذارده و همچون یک قهرمان شهر به شهر مورد استقبال مردم قرار می گیرد. از یک طرف پیروزی بر شیخ خزعل، آن هم بدون شلیک 1 گلوله، و از طرف دیگر سکوت، اگر نگفته باشیم تسلیم انگلیسی ها، فتح الفتوحی بود که خود رضاخان هم تصورش را نمی کرد. 2 هفته بعد با ورود ستونهای قشون به اهواز، ارتش پس از قریب به 2 دهه در خوزستان مستقر می شود. سرتیپ فضل الله زاهدی که فرماندهی سپاهیان پیش قراول را بر عهده داشت، به حکمرانی نظامی ایلات خوزستان سرهنگ عبدالعلی خان اعتماد مقدم به عنوان حاکم نظامی دسفول، سرتیپ محمد حسین میرزا فیروز به سمت فرماندار نظامی کوکیلویه و بختیاری و بالاخره سرتیپ ابوالحسن خان پورزند به فرمانداری نظامی پشتگو یا ایلام امروزی منصوب می شوند. رضاخان مصر بود در این حال شیخ را با خودش به تهران بیاورد، البته با احترام، اما خزعل به او اعتماد نداشت و ترجیح میداد در خوزستان و در میان طرفدارانش بماند. لورن چندین بار به خزعل توصیه می کند که همراه رضاخان به تهران برود، اما خزعل تردید کرده و می ترسد. علت ظاهری اصرار رضاخان تصفیه حسابهای مالی و انجام پاره‌ای امور اداری بود، اما در حقیقت واهمه داشت مبادا با ماندن شیخ در منطقه او در اولین فرصت ممکن مجدداً به کمک اقلیت در تهران، احمدشاه در پاریس و مهمتر از همه قبایل جنوب دست به تحرکات جدیدی بزند. چنین وضعیتی قبلاً در برخی از مناطق پیش آمده بود، از جمله در استراباد یا گرگان امروزی که علیرغم تسلیم ترکمنها، آنها پس از آنکه از رفتن رضاخان به جنوب مطمئن میشوند از آن حرکت یعنی غیبت او در تهران سوء استفاده کرده و جدای از محاصره بجنورد و گرگان راه تهران مشهد را هم میبندند. فی الواقع هیچ کس به اندازه خود رضاخان از این حقیقت آگاهی نداشت که اگر شیخ تصمیم به مقاومت میگرفت و بختیاری ها و سایر قبایل به کمکش می آمدند، آنها حتی
بدون دخالت انگلستان هم احتمال داشت بتوانند جلوی او را بگیرند، بلکه ای بسا او را وادار به عقب نشینی به سمت اصفهان هم می‌کردند. بنابراین و علیرغم آن پیروزی خیره کننده، او به شدت نگران حضور شیخ در جنوب بود و اصرار داشت او را به تهران بیاورد. رضاخان به لحاظ خصوصیات شخصی فردی بسیار شکاک و بی‌اعتماد بود، بالاخص نسبت به کسی چون خزعل که جدای از گذشته‌اش همواره می‌توانست جهت بازگرداندن احمد شاه به کشور در خدمت مخالفین قرار بگیرد. رضاخان برای راضی کردن او نخست متوسل به لورن شد و سفیر هم بعد از هماهنگی با لندن در این مورد اقدام کرد. منتها شیخ به بهانه کسالت محترمانه این درخواست را نپذیرفت. بعد از نتیجه نگرفتن از وساطت انگلیسی ها، رضاخان به سرتیپ زاهدی دستور داد بدون علم و اطلاع انگلیسی ها و یا اطرافیان خود خزعل یک شب خود را مخفیانه به کشتی تفریحی شیخ رسانده او را در حقیقت بربایند و سریعاً و مخفیانه به تهران بیاورند. زاهدی با مهارت تمام این نقشه را به اجرا درآورد و شبانه شیخ و یکی از پسرانش را سریعاً به تهران منتقل کرد. لورن با خیال راحت سرگرم گذراندن مابقی ماه عسل قطع شده اش با همسرش در تخت جمشید شیراز بود که از ماجرای ربوده شدن خزعل اطلاع پیدا کرد. او خود را سریعاً به تهران می‌رساند و پس از کسب خبر از سلامتی شیخ برای لندن گزارش فرستاد که او در سلامتی کامل است و در یکی از منازل بزرگ خودش در تهران اسکان داده شده و هیچ خطری وی را تهدید نمی کند، چون رضاخان در نهایت احترام با او رفتار می نماید. بعد هم می افزاید مقصر این عمل خود وی یعنی خود خزعل می بوده. اگر خودش به تهران می آمد هیچ یک از آن اتفاقات نمی افتاد. قنین صفحه 368. در این حال آوردن شیخ خزعل به تهران باعث رعد و برقی در روابط تهران و لندن هم شد. پس از انتقال شیخ به تهران، لورن به هاوارد نفر دوم سفارت دستور داد به دیدن خزعل برود، ولی مأمورین محافظ از ورود وی به اقامتگاه خزعل خودداری می کنند. لورن از هاوارد خواست برای اعتراض به آن رفتار به دیدن رئیس الوزراء رضاخان برود، اما سردار سپه هاوارد را با خشم از اتاقش بیرون کرده و ضمن فحاشی فریاد زنان به او گفت نه لورن و نه هاوارد هیچ کدام حق دیدار با شیخ را ندارند. هاوارد هم یادداشت شدید اللحنی به وزارت خارجه ایران فرستاد و عملاً لورن و رضاخان که رابطه بدی با هم نداشتند مجبور شدند قهر کنند. منتها مدتی بعد معاون وزارت خارجه ایران به دیدن لورن می رود و با لحن دلجویانه‌ای می گوید هاوارد موقع بدی به دیدار رئیس الوزراء رفته بود. او همان موقع خبر شکست مجدد قوای دولتی از ترکمنها را شنیده و به شدت عصبانی بود، وگرنه فحاشی نمی کرد. چند روز بعد از آن برخورد رضاخان خود شخصا در مهمانی شام بزرگی در سفارت انگلستان حضور پیدا می کند و به لورن می گوید خزعل تحت الحفظ است ولی می تواند میهمان در منزل بپذیرد. شیخ تا آخر عمر در آن منزل اقامت داشت، اگرچه با نهایت احترام با وی در آن منزل رفتار می شد. به علاوه کم کم مراقبت ها از وی کاهش یافت، اما او همچنان حق خروج از تهران را نداشت.